मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे چی شده عمه جان؟ همه چی خوبه؟ شما کمی نگران به نظر میرسی. نه من چرا نگران باشم عزیزم. امروز روز عروسیته و بیشتر از این چی میتونه منو تو زندگیم خوشحال کنه آخه؟ میدونم عمه، هیچ کسی بیشتر از شما از خوشحالی من خوشحال نمیشه. فقط از این نگرانم که نکنه بعد از ازدواجت ما رو بخوای فراموش کنی. این چه حرفیه میزنین عمه جان؟ جز شما و اینی من کسی رو نداره. شما خانواده من هستین. اصلا دوست ندارم ببینم همچین فکرایی میکنی. میدونم عزیزم. من مطمئنم که تو ما رو دوست داری، اما از این به بعد تو زندگی تمنا هم میاد و من از این مطمئن نیستم که اونم ما رو همینطوری بخواد دوست داشته باشه یا نه عزیزم. آخه این چه حرفیه میزنین عمه جان؟ تمنا منو دوست داره و آدمایی که برای من با ارزشن برای اونم با ارزشن. اون شما رو قبول داره. شما اصلا نگران نباشین، قول میدم. باشه، اما علی من حس خیلی بدی دارم. تو روز عروسی دارم تو رو سر کار میبرم. آخه این چه کاریه؟ عمه حس بدی نداشته باش. همه کارا انجام شده، فقط میریم و زود کارمون انجام میدیم و فوری برمیگردیم. خیلی خوب. پس راستش اگه این معاملمون انقدر بزرگ و مهم نبود اصلا امروز اذیتت نمی‌کردم عزیزم. نگران نباشین، من کاملا درک میکنم. خیلی عالی. اوه نگاه کن، دیگه رسیدیم دفتر عزیزم. خب اینم گذاشتم. مامان جعبه جواهرات لباسمو گذاشتی تو ماشین؟ وقت آرایشگاهم شد، علی هنوز پیداش نیست. اون یه لحظه هم آروم قرار نداره. مامان چرا داری گریه میکنی؟ من که جای دوری نمیرم، هر روز میام میبینمت. اما هنوز نتونستم یه دل سیر نگات کنم. تو داری از پیشم میری. پس یه کاری میکنیم. چی؟ من به علی میگم که بعد ازدواجمون یا ما با شما زندگی میکنیم یا شما با ما زندگی میکنیم. دیوونه. من چطور میتونم خونه دخترم زندگی کنم؟ اول اینکه من دخترتونم نه پسرتون. جایی که من هستم مامانم هم اونجاست. دختر ساده و دیوونم. ببین دخترم، دختر مال مردمه. بالاخره یه روز باید بره خونه خودشون. من فقط از این ناراحتم که کاش باباتم اینجا بود. چقدر خوشحال میشد.
من آرزوم بود که بابام با دعاهاش منو بفرسته خونه بخت. اما شاید تو سرنوشتم این بوده. چرا این حرفو میزنی؟ تو تا حالا داشتی منو نصیحت میکردی که گریه نکنم. پس تو هم نباید گریه بکنی. زود باش بخند. الان باید بخندی. همه چی درست میشه. خب من اونو چی بهش میگن؟ جعبه جواهراتو تو ماشین گذاشتم. خیلی مراقبش باش. باشه مامان، پس تو تالار میبینمت. باشه. ای بابا اینم ببند. خدایا دخترمو خوشبخت کن. همیشه سلامت باشه. دیوونه. خدا رو شکر جلسه خیلی خوب تموم شد. حالا بریم دیگه، خیلی دیر شده. آره 100%. راستی شما تصمیم ندارین بیاین عروسی ما؟ نه خیر آقا، راستش ما هم تو خونه یه مراسم داریم، ولی بهتون خیلی تبریک میگم. خیلی ممنون. اما اگر می اومدین ما خیلی خوشحال می شدیم. آج آقا شما سر وقت بیاین، امروز عقد بیلوه. شما قول داده بودین که خطبه عقدمون میخونین دیگه، مگه نه؟ دیگه ما هم داریم عقد میکنیم. انقدر یهویی شد که اصلا نفهمیدیم. نه رأس ساعت 7 اینجا باشین، خیلی دیر نکنیم باشه؟ آره آج آقا، شیرینی هم بهتون میدم، هر چی خواستین، اصلا نگران نباشین، فقط رأس ساعت بیاین. باشه، خوبه. آره خوبه، منتظرتون هستم. خداحافظ. آره باشه. هی بیلو داره عقد میکنه، چی کار کنم؟ وای خدا. این حسنا کجا مونده؟ کجایی؟ زن آیندم کجا مونده؟ هنوز خیلی وقت مونده، چی کار کنم؟ بهش زنگ میزنم. آقا یه لحظه. راحت باش. الو، تو کجایی؟ یه لحظه وایسا. من توی دفترم. هنوز دفتری؟ تا الان؟ اینجا همه منتظرتن، عقدمونه، فراموش که نکردی؟ تا یه ساعت دیگه میام. فوراً پاشو بیا، زود، مامانم منتظرته. این کار تو تموم شدنی نیست؟ زود بیا خودتو برسون، زودا، منتظرتم. خیلی خوب دیگه، باشه. کار داره واسه من. آقا خانوم، من دیگه برم، از خونه دارن زنگ میزنن. ببینم همه چی خوبه؟ بله، مشکلی نیست. وایسا، علی تو رو میرسونه. علی تو باید بوتیک بری، پس سر راهت لطفاً حسنا رو هم خونش برسون. نه خانم، نیازی نیست به زحمتشون بندازید، خودم میرم. چرا که نه، من شما رو میرسونم، برام زحمتی نیست اصلا، در ضمن دیرتونم شده. دقیقاً آره. پس علی تو رو میرسونه دخترم. باشه، همین الان میگفتی دیرت شده، باید زود بری خونه. اصلا اشکالی نداره. راستی عمه جان، شما چطور میخواین برین؟ نگران من نباش، من ماشین خواستم، راننده احتمالاً تو راهه و در ضمن من باید آرایشگاه میرفتم، واسه همین وقتت گرفته میشد. خب برین دیگه عزیزم. بفرمایید. خداحافظ خانم. خداحافظ. الو، همه چی رو به راهه؟ آفرین، خوبه. نباید هیچ اشتباهی بشه، فهمیدی؟ الان از دفتر بیرون زد. خودم میدونم، خیلی خوب فهمیدی. موفق باشی. عجب ترافیکی شده، خیلی دیر شده.
ببینین شما نگران نباشین. خیلی کم مونده برسیم. راستی تو خونتون مراسم چیه؟ آقا امشب عقدمه. واقعا؟ این که خبر خیلی خوبیه. شما چرا نگفتین؟ عجب تصادفی. امشب عروسی من و عقد شماست. از امشب یه شروع تازه داریم. شروع جدید در زندگی. دارین به چی فکر میکنی؟ هیچی آقا. راستی حالا اون آدم خوششانس کی هست؟ همون پسر داییم که باهاش حرف زده بودید. اون؟ معذرت میخوام میگم اما اون مناسب نیست. ببخشید اصلا منظور من این نبود. نیازی نیست عذرخواهی کنید آقا. خودم میدونم. اگه ناراحت نمیشین میتونم بپرسم چرا باهاش میخواین ازدواج کنی؟ همه که مثل شما خوششانس نیستن آقا. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. مامان من چطور به نظر میرسم؟ وای قربونت برم، من دورت بگردم شاهزاده من. کسی چشت نزنه عزیز دلم. خب دیگه زود حاضر شو، بیا داخل محفل، همه مهمونا منتظرن. پسرم رقص و بازی هم باید بکنیم. اگه اذیت نکن، بذار درست حسابی آماده بشم دیگه. ها؟ دیگه چقدر میخوای خوشگل کنی؟ مامان این روز همیشه تو زندگی بیلو نمیاد. بذار من کارمو انجام بدم. برو اونور پسر یه چش سفید. حسنام هنوز نیومده، ناسلامتی اون عروسه. آره بهش زنگ زدم، الان میاد، حتما تو راهه. خیلی دیوونه ای. اون گفت تو هم قبول کردی. به من گوش بده، حسنا رو یه خورده تو مشتت نگهدار، فهمیدی؟ این دخترای تحصیل کرده خیلی مغرور هستن و پرفیس و افاده. مامان دوست داشتنیم، تو نگران نباش، تو که پسرتو میشناسی. آروم آروم تو مشتم بگیرمش، خیالت راحت. برو حالا میبینیم هم تو رو هم ابهتتو. زود باش، حاضر شو، منم باید حاضر بشم. موهامو هنوز درست نکردم. زود بیا، دیر نکنی ها. شب شور و حاله، یک شب بی مثاله. بیلو داره دوماد میشه، بیلو داره دوماد میشه. باید ماشین رو بازرسی کنیم. ما خیلی دیرمون شده، بهتره بذارین بریم. ببین همه عجله دارن، بهتره که ماشین پیاده شیم. باید این ماشین رو بازرسی کنیم. باورم نمیشه واقعا. به شما گفتم من دیرم شده و تا حالا هیچکی ماشین من اینجوری نگه نداشته. من الان با رئیستون حرف میزنم. میشه بگین دارین چی کار میکنین؟ این کیف برای کار منه. بازش کن. باشه الان بازش میکنم، اون وقت میبینین داخلش چی نیست. این مواد مخدر آقا. ببرینش تو ماشین، ببرینش. اصلا میخورم این مال من نیست. چرا به حرفم گوش نمیکنی؟ میگم این مال من نیست. برو قبل نزن خانم، شما بیا. بفرمایید خواهش میکنم. میگم مال من نیست. بفرمایید. آره بذارش اونجا. دخترم ماشالله چقدر دختر من زیبا شده. بشین. مامان داری چی کار میکنی؟ میترسم چشمت بزنم. دیگه چی کار کنم؟ مامان دنیا از کجا به کجا رسیده و تو؟ دختر من به هر جاییم که برسه
محبت مادر تغییر نمیکنه. مامان باز گریه میکنی؟ بشین. شما گریه کنین پس منم گریم میگیرم. نه عزیزم، من گریه نمیکنم. فقط این دلم هست که آروم نمیگیره. تو ازم دور میشی نه؟ دارم فکر میکنم چطور بدون تو زندگی کنم. مامان من که جای دوری نمیرم. هر روزم میام میبینمتون، شما هم میاین به دیدنم. حالا دیگه گریه نکن. مهمونه دارم میبینم. حالا بخند. چی کار کنم؟ خوشحال باش. باشه. ببین الان خوشحالم. آفرین. خدای خوشبختت کنه عزیزم. دوباره برمیگردم. بیا. بگی بشین. نمیخوام بشینم. بشین ببینم. بشین. مثل اینکه نمیدونید من کیم. این که نمیشناسه تو کی هستی. بهش بگو کی هستی. خب ببین آقای محترم، این آقا ما رو به زور ورداشت آورده اینجا. حتی به حرف ما هم گوش نکرده. پسر بگو ببینم این آقا رو از کجا برداشتی آوردی؟ نکنه گیر افتادن؟ نه این کیه؟ قضیه چیه؟ آقا اینا رو نیروهای گشتمون بهشون گزارش شده و گرفتنشون. این چیزا رو هم از تو ماشینشون پیدا کرد. مواد. این مواد مال من نیست. نمیدونم کی تو ماشینم گذاشته. اصلا ازش خبر ندارم آقا. جنسش هم که اصلیه. از کجا آوردی؟ به هر حال اینو بعداً ازت میپرسمش. پسر ماشین مال توه؟ بله. پس منظورت اینه که ماشین مال توه ولی این موادی که ما ازش پیدا کردیم مال تو نیست. همینو میخوای بگی دیگه نه؟ بله، منظور منم همینه. تو ما رو احمق فرض کردی پسر. چه فکری کردی؟ چون پسر خانواده پول داری ما ولت میکنیم؟ نه خیر، اصلا این فکر رو نکن. اسم من ساجد قریشیه. بی گناه ها رو نجات دادن و گناهکارا رو به جزاشون رسوندن کار منه. فهمیدی؟ برو هر دوشونو تو سلولشون بنداز. برو ببینم. نه لطفاً اونو ببخشید. اوی یه لحظه ببینم معرفیمون نکردی که بابا. ببینم این کیه؟ قربان این خانوم هم همراهشون بود. تو جرم شریکه. که اینطور؟ این کیه؟ خانومته؟ آقا این خانم منشی منه. من میخواستم برسونم خونهشون. این یه سوء تفاهم بزرگه. ببین به حرفم گوش بدین. لطفاً بذارین یه بار با خونه حرف بزنم. امشب عروسی منه. آقا میفهمین دارین چی کار میکنین؟ خیلی ظالمی پسر. امشب عروسیشو و تو آوردیش اینجا؟ ای بابا. خب امشب عروسیته و اون وقت تو با منشیت اومدین بیرون و تفریح کنی. فکر کردی من احمقم؟ من ذات مردایی مثل تو رو خوب میشناسم. ببین اون دهن کثیف تو ببند. اون فقط منشی منه. دهنمو ببندم؟ به من میگه دهن تو ببند. باشه دهنمو میبند. چه فکری کردی پیش خودت؟ کی هستی؟ بگو بابات کیه؟ به من توهین میکنه میگه دهن تو ببند. ای پسر در کنار پرونده مواد پرونده این دخترم برات درست میکنم تا بفهمی که پلیسا کی هستن. اون وقت میفهمی با کی طرفی. اینو ببر بندازش بازداشتگاه. ببرش.
اینجوری نمیتونین ما رو زندانی کنین. بریم ببینم. میخوام با وکیلم حرف بزنم. بیا ببینم. این مال من آره. نیست. یکی عمدن بیا. تو ماشینم آره. گذاشته. بیا. این مال من نیست. برو بابا برو حوصله ندارم. به من میگه دهنتو ببند. الان بهت نشون میدم پسر جان که پلیسا کی هستن. نباید دست کم بگیریشون. به من توهین میکنه. این جنسش هم که اصله. اینو کجا بذارمش؟ میذارمش اینجا. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. مامان این لباس چطوره؟ ای بابا شما چرا حاضر نشدی؟ چون نیازی نیست حاضر شیم. نیازی نیست؟ یعنی چی؟ ما به اون عروسی نمیریم انی. چرا نمیریم؟ امشب عروسی علیه و شما میگین ما اونجا نمیریم؟ آره گفتم که نمیریم همین. شاید شما فراموش کردین مامان، امشب عروسی یه آدم عادی نیست بلکه عروسی برادرزاده دوست داشتنیتون علیه. ببین من همونی رو میگم که میشنوی. وقتی اون عروسی اتفاق نمیافته چه دلیلی داره اونجا بریم؟ الهی قربونت برم من پسر شاه توماد من. بیا اینو بندازم گردنت. پسر شاه توماد من. شوهرخوار باید اینو ببندید. شما میبندید یا ماجد میبنده؟ بذار ماجد ببنده. آره باشه بیا ماجد اینو ببند. اون که درست اما حسنا هنوز نیومده. میاد مگه کجا رو داره بره؟ زود اینو ببند بعدش مردم میخوان هدیه بدن همه منتظره. تو هم واقعا که ای بابا نیازی نیست عصبانی بشی. بیا ببندش بگیر بیا اینو ببندش. امروز پسرا واقعا مثل شاهزاده ها شده. آره. بیا اینجا. ماشاءالله. دست بزنید دست. مبارک. مامان من که حرفاتو نمیفهمم. منظورت از این حرفا چیه؟ واضح بهم بگو. جواب من بازم همینه که این عروسی برگزار نمیشه. مامان شاید شما فراموش کردین علی چقدر تمنا رو دوست داره. بعد اون همه مخالفتتون بازم ولش نکرد. بعد الان شما میگین اون عروسی برگزار نمیشه. ببینینی وقتی دوماد اونجا نباشه پس اون وقت بدون دوماد عروسی هم برگزار نمیشه نه؟ چرا داماد نباشه؟ علی چه شده؟ نه علی چیزیش نشده. باشه آروم باش نگران نشو عزیزم. آخه چرا حرفتو میپیچونی؟ چرا واضح بهم نمیگی؟ علی کجاست؟ اینی من الان جواب این سوالتو نمیتونم بدم. فعلا فقط برو اینقدر اذیتم نکن و این لباسم بذار سر جاش باشه. اما مامان اینی سوال نپرس باشه. برو عزیزم آفرین برو لباستو بذار سر جاش. دستتو رو تو بشور و راحت شو. بعدش هم بخوابیم. امشب من کنار تو میخوابم. میرم اما قبل رفتن یه هشداری بهتون میدم. لطفاً کاری نکنین که بعداً باعث پشیمونیتون بشه. خیلی خوب. تو نگران نباشینی. من هیچ وقت نقشه های ناموفق نمیکشم. ببینید لطفاً گریه نکنید.
من هستم کنارتون و همه چی رو درست میکنم. ما خیلی زود از اینجا میریم بیرون. چطور گریه‌مو تموم کنم؟ خانوادم حتما نگرانم شدن، مخصوصا دایی جونم و اون بیلو. من درکتون میکنم، واقعا درکتون میکنم، ولی اصلا جای نگرانی نیست. همه چی درست میشه. من چطور نگران نباشم؟ شما بگید کی از اینجا میارتمون بیرون؟ کی ما رو نجات میده؟ عمه هستش. اون وقتی پیدام نشه حتما نگرانم میشه و فوراً دنبالم میگرده. بذار پیدام کنه، من ببینم کی میخواد ما رو اینجا نگه داره. از اینجا میریم بیرون، بهم اعتماد کنید. ما خیلی زود از اینجا میریم بیرون. آی پسر، چرا الکی به این دختر دلداری میدی؟ ها؟ صبر داشته باش دختر، صبر داشته باش. من نمیدونم دلیل این کارتون چیه، ولی باید بگم این اتفاقات به این دختر بیچاره هیچ ربطی نداره. بذارین اون بره لطفاً. محض رضای خدا این دختر رو بذارین بره. چرا باید بذارم بره؟ چرا؟ تو چه فکری کردی؟ که اینجا خونه خالته؟ اینو بذار بره و اونو نگرش دار. اگه بگی اون دزدارم ولش کن پس من باید گوش بدم دیگه. آره؟ نه لطفاً بذارید من برم. خانوادم حتما خیلی نگران شدن. امشب مراسم عقد منه. ببین امشب عروسی اینه و عقد اون یکیه. ببین نکنه امروز ولیمه منم از یادم رفته. ببین خانم، فرض کنی عروسی تو و عقد این خانومه. پس تو روز عروسیت مواد مخدر رو کجا میبردی؟ بگو. ببین من 100 بار بهت گفتم اون مواد مال من نیست. من تو رو خوب میشناسم. آره بهم بگو چقدر پول میخواد؟ ها چقدر میخواد؟ آی تو چی گفتی؟ به یه مأمور وفادار رشوه پیشنهاد میدی؟ ببینم تو اصلا عواقب اینو میدونی یا نه؟ مأمور. بله قربان. درو باز کن، من بهش نشون بدم رشوه دادم به مأمور قانون. چه جرم بزرگیه. بازش کنین درو. بازش کن. لطفاً ولشو کنید. من ازتون معذرت خواهی میکنم. لطفاً ساکت. باشه ولش کن. برو. من به زنا خیلی احترام زیادی قائلم، چون این دختر گفت ولت کردم، وگرنه امروز عصبانیتمو میدیدی. خیلی عصبانی میشدم. اون وقت میفهمیدی. خیلی حواست به اینا باشه. اصلا قابل اعتماد نیستم. به روی چشم آقا. بشین. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. بفرمایید هدیهاتون رو بدین، میخوان عقدو بخونن. بیا خواهر، بیا بشین پسرم، بشین بیلو. بیا دستتو بده به من. برو اونجا بشین. بیاین بفرمایید. بیاین بفرمایید. آبجی شمیم شما بیاین. چه تصادفی، هم اسم هم هستی. بیاین.
بیاین. بیاین بفرمایید. کسی مونده هدیه نداده باشه؟ اوه ماشاءالله یه صف درست شده. چطوری تمنا؟ مرسی خوبم. خیلی زیبا شدی. ممنونم. راستش علی خیلی خوش شانسه که همسری مثل تو نصیبش میشه. به به پسرم رافع. سلام علیکم خاله. علیک سلام، چطوری؟ چرا اینقدر دیر کردی واسه اومدن؟ آره یه خورده دیر شد. یعنی چی؟ چیزی نیست خاله، منظورم اینه که دومات دیر نکرده. نه خیر، احتمالاً تو راهن. ببین دختر من یه بازیگر خیلی بزرگیه، پس باید مقدماتشم با شکوه گرفته بشه، مگه نه؟ تو نگران نباش. آره برو بشین، من میرم به مهمونای دیگه برسم. چی شده؟ چرا منو از مجلس کشوندی آوردی اینجا ماجه؟ تو هم خیلی بیخیالی. حسنا کجاست؟ احتمالاً تو راه دیگه. ساعتو دیدی؟ 8:08. چی؟ واقعا ساعت 8؟ پس خیلی اینجوری دیر شده که. چرا از من میپرسی؟ زنگ بزن بهش پیداش کن. باشه وایسا، الان زنگ میزدم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. خب چی شد؟ گوشیش خاموشه. یه گوشیش خاموشه چطور باش حرف بزنیم؟ دوباره امتحان کن. ببین تو یه کاری بکن، برو تو مجلس پیش مهمونا باش، یواشترم حرف بزن که مردم بهمون شک نکنن، من ببینم چی کار میتونم بکنم. دوباره بهش زنگ میزنم. چی میگی بابا؟ تو که بلندتر از من داری حرف میزنی. برو دیگه واینسا. وایسا. اینقدر خوشگل شدی تو که همش دلم میخواد قربون صدقت برم دختر گلم. خدا ایشالا خوشبختت کنه. سلام رافع. چطوری؟ من خوبم، تو چطوری؟ منم خوبم. خیلی جذاب شدی. مینا ببینم این دختره بی حیا کیه؟ یا مامان آرومتر، اون میشنوه. خب کی حالا؟ اون یه هنرمند خیلی بزرگه. کارش مثل منه، بازیگره. به هر حال خیلی این بی حیاست. تو که این کارا رو نمی کنی. ساکت شو مامان. باشه درسته، من ساکت میشم. دوباره برمیگردم. باشه ممنونم. برو اونور ببینم، تو عکسای مینا رو بگیر. آقا من برم غذا بخورم. تو هم که هر دم به دقیقه گرسنت میشه. برو برای منم وردا بیار. فعلا پول ندارم ها. شما که گفتین نایید خانم میان و ما رو نجات میدن، پس کجان؟ چرا هنوز نیومدن؟ خونه من که الان قیامته. تو خونه من الان جشنه؟ فکر میکنی الان اونا خیلی خوشحالن؟ خانواده منم حتما نگرانن.
وای تمنا، اون بیچاره نمیدونه الان چقدر نگرانه. پس الان چی کار کنیم؟ داداش لطفاً به من گوش کن. چی شده بگو؟ ببین خیلی لطف بزرگی میکنی. فقط بذار یه تلفن بزنم. فقط یه تلفن. تو مگه نشیدی آقا چی گفت و رفت؟ حالا اینجایی. میخواد تلفن بزنه. ببین داداش، فقط میخوام یه تلفن بزنم. در عوضش هر کاری بخوای من برات انجام میدم. هر کاری بخوای. واسه یه زنگ به هم 10,000 تا میتونی بدی؟ آره. فقط کیف پولم و اون بیرون ازم گرفتن وگرنه مشکلی ندارم. پس من برات نمیتونم کاری کنم. خانم قطار حاضر کنیم. این چه حرفیه میزنی آقا؟ هنوز فامیلای دوماد نیومدن که. وقتی اونا اومدن غذا رو حاضر بله خانم، حرف شما درست، ولی از ساعت 8 گذشته. این تالار تا ساعت 10 وقت داره. ما تا ساعت 10 باید مراسم رو تمومش کنیم. حالا غذا رو بکشیم تا ساعت 9 مهمونا قطعا غذا میخوره. بعدش هم بقیه مراسم رو انجام میدیم. این چه حرفیه میزنی؟ تو نمیدونی عروسی بازیگر مشهور این کشوره؟ اون دختر منه. تموم این تالار رو میتونه بخره، براش هیچ کاری نداره. اون آدم خیلی پولداریه. تکرار میکنم خانم، حرف شما کاملا درست. من میدونم تمنا خانم بازیگر مشهوری، اما قانون و برای همه یکسان. ما باید تا ساعت 10 مراسم رو تموم کنیم. بیشتر از اون دیگه اجازه نداریم خانم. باشه فهمیدم. الان میرم تو آشپزخونه میگم. قانون یکسانه تا ساعت 10. چی شده خاله؟ چرا نگرانی؟ چیزی نشده. تو عروسی دخترها مامانا همیشه نگرانم. ببینم تو شربت خوردی؟ آره خیلی ممنون. یکی دیگه من برات بیارم که بنوشی. الان میام. داداش بیا این ساعتو بگیر. این ساعت خیلی گرون قیمتیه. در عوض فقط اجازه بده یه تلفن. فقط یه تلفن باشه؟ لطفاً خواهش میکنم ازت. باشه درسته. تو این ساعتو بده من بهت گوشیمو میدم. خب گوشی تو بده زنگ بزن. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.